بسم الله الرحمن الرحیم. بعضیاتون حالی در تلفن هاتون بعضی تقلیدهایی که اهل علم را کردن در تلفن هاتون تقلیدهای اهل علم حالی بعضی ملاها را مسخره کردن در درون تلفن هاتون نگاه میکنین و میخندین. حالی اینا همش سبب گریه شما میشه برادر عزیز. نخواه یک اهل علم وقت تقلید کنن، یک اهل علم مسخره کنن، شما باید در داخل تلفنتان جای کنین و با دیگرها در مثال گویم حواله کنین، همه را در همه بین مردم منتشر و دیده و خندیده تا جای غمگین شوین که اهل علم مسخره دارن، اهل علم تقلید کردیستن. بعضی ها در درون تلفن هاتان زنهای لوچ دارین. او زنهای لوچ که تماشا میکنی همچه تصور کن که او مادری تای خواهری تو را خط تماشا کسته. مرد زنهای بیگانه نیست. و در جای همون تلفنت آمدگی را نگو که این کی باشد و هم تا دیده او این خدا زده کی باشد. او خدا زده وقتی تو تماشا میکنی خودت خدا زده. او را از کجا تو در تلفن جای کردی؟ از کجا خواهشی تو پیدا شد در درون تلفن تو این خیل پروگرام های نادرست جای کردی؟ و صدقه همین ترقیات عصر حاضرت کنه. هزاران نمود برنامه های علمی هست، نمیگیری تماشا کنی، نمیگیری بخوانی. ایو زنای لوچ تماشا کردن، از او فحش و فاحشه ها را، از او زیناهایی که آشکارا شدن. آخه همه تبلیغ یهود های و شما را دیوانه کردگیان، شما را بیعقل کردگیان، شما را تمام همون گوهر قیمتی که خدا برای شما ایمان و علم بود همون را از شما کشیده گرفته است. هزارها نمود نمایش ها، کیناها شما را توجه تانه همش به خودش کشیده است. همین روزی دراز از پیشش خسته نمیتونید. یا کی وقتی فکری تو میاو کی کلای تو یگان چیزی را کشفیات میکنه. فقط در پیش چشمت همون زنای لوچانو در پیش چشمت گویم یگان با حافظی نمید کوی دوکی دیگر های تمام دیگر هیچی نداری تو. ای بای به خدا قسم، ای بای این تلفن هم یک نعمت خدا های. این هم امانت های، این خیانت نکنین. این دم خب الله مهربان نگهبان همه مسلمان ها باشد، از جمله شما و ما. خدا نگهتون دارد. خب السلام علیکم داملا. از شما خواهش میکنم که ما یک گروه مخلصان شما از ناحیه حصار خواهشمندیم که در حق ما دعا کنید. خدا همه برادرای حصاری ما را توفیق و هدایت و عمر دراز و همیشه خداوند صحت و سربلند نگهشان دارد. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، درود و رحمت خدا بر شما باد. من یک چند سوال دارم. اگر بالای قبر را آتش گرانی یعنی در بدهی این درست است یا نه؟ ما میگن که درست است. درست نیست برادر عزیز. قبرستان ها را آتش میزنند. مثلا در بالای قبرستان ها خس و خاشاک هایی که وجود دارند همونها را آتش میزنند. آتش نزنین، تازه کنین. خس و خاشاک هایی که مثال در همونجا خاک شدن، خشک شدن، شما بلکوی قبر تازه کنین و همون خس و خاشاک شد آورده در خانه هاتون خود در گویم که تنورها، چکدانها یا اگر حیوان داشته باشید در حیواناتون استفاده برین وقتی خشک باشن. یعنی چی درختی خشک باشد، چی علف خشک باشد. ولی در بسیاری قبرستان ها درختای هستند که 200 سال 100 سال در بالای همون قبرستان ها هم تا آرد شده ریختن. مردم از همون میترسند که برای استفاده برن، میترسن باور کن. این میگه این در نزدیک نشه، هیچ چیز نمیکنه به نام خدا، هیچ چیز علل هم ندارد. ای چی میترسی آخی؟ ما در اول چی گفتیم؟ خدا میگه از من بترس، از من بترس و من برای تو همه راه های مشکلات کشاده میکنم.
حتی تو اگر از من بترسی، من هیبت تو را در دید دیگرها جای اونها از تو میترسند. برعکس حال اینجا برادرها هستن از هر دهه های هستین که قبرستان هاتون درختای 100 ساله و 200 ساله داره، میترسین که همونا رو آورده در خانهاتون علاق کنین. تیار درختایی که خشک شدگی غلطیدگی در زمین تیار برای استفاده شده نمیبرند. برعکس شما برای او عزیزایی که در او قبرستان خوابند اونها را گرداش تازه کنین، خوشرو کنین، آلفته باشند. برای همین در دادن، آتش زدن اجازت نیست، بلکه تازه کنین، خشکاشا بگیرید. اگر زن سطر عورت بندد و نماز نخواند، سطر عورت کند و نماز نخواند، این درست است یا نه؟ درست نیست. بازی بسیاری زنها نماز میخوانند سطر عورت نمیکنند. اینش سطر عورت میکرده، نماز نمیخوانده. حالا که امروز از نماز ده بسیارتر زنها مشکلات سطر عورت احساس میکنند. بسیارش میگد که من نماز میخوانم ولی همین سطر عورت کردن نمیتونم. مثلا همین خیلی برای من مشکلات هست، همین خیلی که نمیتونم، قدرت چه ندارم. ولی همین نماز خیلی که فرض است برادر عزیز، همون سطر عورت هم فرض است. این برای مرد من تحت سره الى تحت رکبتین. عبارای فقه حنفی چی میگن؟ از زیر ناف تا زیر زانو برای مردها سطر است. یعنی هر یک جوان بغیر زنش کسی او را از زیر ناف تا زیر زانوش دیده نمیتواند، نه پدرش، نه مادرش، نه برادرش، مگر ضرورت ها شود. لیکن امروز میشنویم که بعضی از برادرای ما، بعضی از پدرای ما وقت نماز جمعه میان در حمام رفته لوبلوچ آوازی میکنه بین مردم ده، لوبلوچ پروای سطر ندارن، با جمعه خانه میان. این چه پیامبر میگه الحیا من الایمان، حیا از ایمان است. کجا داری با حیای تو؟ شرم نمیکنی که اون بچهای جوان تو را تماشا میکنن، همین شرم نمیکنی؟ انمون شرم نکردنت خودش معلوم است که ایمان تو تا چه اندازه است. انمون شرمی که تو نداری. برای من از زیر ناف تا زیر زانوی شما روین، حمام ها دا میلش آبازی کنین ولی از زیر ناف تا زیر زانو تان پوشیده باشد. و وقتی که چشمت اگر باز در دیگرهایی که اگر اونها نداشته باشن رسد، اونجا رفتن تو گناه های، نگاه کردنت گناه های. این برای جای هست که همه از زیر ناف تا زیر زانوش پوشیده است. روین پر بگیرین، با سینا باشد آوازی کنین، حمام کنین، زیر ناف تا زیر زانو همه پوشیده باشد. برای من خواهرای عزیز، نماز چگونه به شما فرض است، سطر عورت هم فرض است. این آیت قرآن است. خدا در قرآن سوره احزاب ده گفت یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. برادر عزیز، خدا میگه ای پیامبر ببینین، اول زن خودت را، دوم دخترهای خودت را، سوم زنهای تمام مسلمان ها را، سپارش خدا را به گوش اونها برسان که بالای سر پوشیده، آستین ها پوشیده، پاچه‌ک ها پوشیده. این فرمان خداست. این فرمان خدا هست. ولی بسیاری از خواهرای ما سطر میکنن ولی سطرهای تنگ. بعضی از سطر برآمده سطری تنگ، بسیار جقیده است در بدنش. این برابری به سطری است. اگر کسی که مثال کدام خواهری که سطر میکند، بدنش میپوشاند، سرش میپوشاند، ولی چنان لباسی میپوشاند که همه اعضای اون نمایان است، این از او زنی به سطر فرقی نداره.
آخه سطر قاعدش چی است؟ سطر پوشانیدن، مثال کشاد باشد که انسان نفهمد، نه از پیش نه از پس او چیزی مشاهده نکند، این را سطر میگن. برای این سطرها هم باید رعایت شود. سطر این یک فخر ملت ماست، زیرا همه بدبختی ها از پشت بی سطری است. همه بدبختی ها، چندین بدبختی هایی را که چی در ذهنم دارم، چی در مکتوب ها، چی در کسیته ها من خوانده بودم که از دوره های مکتبیشان به سبب همین لباس های ناخوب و نام خدا، راستی بار من شما ها را نمیدانم برادر عزیز، من شما را نمیدانم، ولی وقتی ما در کوچه میبینیم چه اولاد خودم باشد چه اولاد از کسی نباشد، آنقدر ناراحت میشم، آنقدر غمگین میشم که خیر خدا داناست. که وقتی مکتب میرود میبینید یک دهشت است، بخدا یک دهشت است. یک بار رئیس جمهور هم خدا برکت یاد، این عالم ها در حقش دعای خیر کردن، یک بار بسیار گپی خوبم گفته بود که وقتی که دخترها در حالت همین که لباس های جذاب میروند، توجه معلم به خودش میکشد. او معلم هم آدم یا او که ملائکه نیست، که آسمان نیامد، او مردک، او هم آدم، او هم زن داره، او هم شهوت داره. گفت توجه معلم ها را به خودتان میکشین، دیگر همو کنسپیکی که تیار کرده بیچاره یادش میرود به سبب نگاه شما، به سبب مثال وجود شما. ولی بسیاری بچه‌های داریم که خدا اکو توفیقشان دهد، در داخل ماشینن، اکنون من در دوشنبه بسیار مشاهده کردم، در درون ماشینن، وقتی در کوچه هم تا دخترهای بی ستر و بی عفت قدم بزنن، دیگر پیش نگاه نمیکنه، چشمش در هموای ماشین های کده رفته است. ببینید در درون ماشین که حتی که جایی هست که انسان هر یک لحظه چشم شود از پیش نکند، زیرا ضرر زیان او از همه بالاست، چشمش در همو حواله کردگی ماشین رفته است. ببین چقدر جلب میکند، اولی سواره را جلب میکند، این پیاده چیه؟ این خداتون برادر عزیز، شما هم خواهر دارین و دختر دارین، نبیره دارین، مایلش اگر تا مکتب در اجازت شد، تا مکتب اجازت های کو، تا همو جاک شیخ خود چه نگه داره بپوشه. بعضی ها تانولی درک داره ندارین، در درن سمکاکای دختراتون با تلفن های ای خانه کرد که بیرون شد، قده که رده با تلفن کده گپ زده تا مکتبه کمیه، یاش هم نظارت کنه، تلفن های دخترکاتون بگیرین. اگر شما دختری سلامت خواهین، دختری که آبروی شما را برداره، که نظارت کنین. چیکار کنیم؟ زمانی که خدا ما را راعی گفته است، ما پادبان در بالای فرزندا نگاه میکنیم، میسنجیم، میزنیم، میکنیم، مقصد نصیحت میکنیم، هر چی میکنیم به خاطر خدا میکنیم، به خاطر آبرومان میکنیم. برای همین بسیار توجه داشته باشین، همین مسئله بسیار جدی است. خداوند عاقبت ما را بخیر کند، خدا ایمانمون را با سلامت نگه دارد. خداوند عزت همه ما و شما را در نزد خودش بلند بگرداند. خداوند ما را از بنده های خوبش بگرداند. خداوند ما را بنده های دلسوزی در دین اسلام بگرداند. خدای مهربان همه ما را سرجم در جنت جاودانیش جای بدهد. اللهم اعین علی ذکرک و شکرک و حسن